سلام. هلو گایز، اومدیم با یه ریاکت خفن از تتلو. دیگه گفتیم بیاییم بریم از سلطان، از سلطان شیر سوارتون میخواییم این رو ریاکت بریم. آهنگ اف ای. بچه ها میگن چرا به تتلو میگی شیر سوارش؟ شیر خرشه. گفتم خب آدم سوار خرش میشه دیگه، شیر سواره. سلطان خودم هم شیر خرمه، ولی اینو میفهمن دیرتر همه. موزیک اف ای ما تو نظرسنجی گذاشته بودیم و دست در کنیم. کار میکنیم خون تو حرفتو بزنده چی کار میکنم؟ موزیک اف ایه. آراز گنگه به کلا تو بزن. نه الان تریپ روحانی گرفته. داریمه این تریمو هجفر داریمه آمنو آمنو لانتیره لانتیرمو داریمه. بچه ها قبل از اینکه بریم ریاکت رو داشته باشیم سابسکرایب کنید، اگه هنوز سابسکرایب نکردید سابسکرایب کنید، لایک کنید و زنگوله هم بزنید. بریم. یه چیزی راجع کیارش یه دونه گفت قبل اینکه ریاکت به اف ای بری، یه کتاب واسه من فرستاد، کتاب 30-40 صفحه بود. بعد یکی از طرفداراش کتابا رو حتما بخون، تصمیم گرفته که توی کتابش می‌نویسه که من این بالا با یه استایپرم اونو داره میگه. بعد کتاب خیلی باحال ویرایش شده، قلمش خیلی قشنگه، حتما بخونید. من نخوندمش. تو نخوندی؟ من خوندم. میگفت منم بخونم. منم تا صفحه 24ش خوندم حقیقا. خیلی خیلی باحال بود. برو. این چیه؟ من این بالا با یه اسنایپرم هست که منزتو نشونه گرفته. ببین این تنها رای نجاته، اصلا تو بزا زمین بیایی رو. ببین با صدای گیتار چقدر آهنگو مرموز کردی. یه بار دیگه گوش بده. ببین این تنها رای نجاته، اصلا تو بزا زمین بیایی رو. من این مارم طولونه، من این مارم طولونه، نیش میزنم تا آدم کتوله، من جنم آدم کدومه، شاخ بشی اصلا پامم توی کنت. تصور کن پامم. موزیک گنگیه و فکر میکنم این دیس به سروش هیچ کس باشه تا اونجایی که من شنیدم. آره تتوه روی پا هم افیم هست. برو ببینیم چیه. ای شدم که نیشش توی یواش کنت، ای شدم که نیشش توی یواش، یه هم میزنه به تو چرکی خونت خوبه براش، یه پیشنهاد دارم واسد من که دارم چرکی خونت خوبه براش، یعنی خونتو کثیفه. من افی هم ده. یعنی تو آدم خون کثیفی هستی که گازت بگیرم اون کثافت واسه این افعی خوبه. خونه نباش جلوم، یه پیشنهاد دارم واسد من که دارم میام، خونه نباش جلو من قد علم نکن که نتونستن ات تو کنده تراش کنده تراش. نمیخوام برم بهش به زور، نه من خواهی مال نشدم به عشق پول. اگه اینطور که تو میگی هیچ کس رو دیس کرده، راست میگه هیچ کسی خورده سنگ نظام و یه جاهایی تا اونجایی که خاطر تطلو هم زده فکر میکنم همینو میگه، میگه من خایمان نشدم به عشق پول. یعنی اون موقع که امین گفت رئیسی خوبه اینا خوبن آقام به فلان اینا، میگه به خاطر پول نبوده، به خاطر مثلا حالا دلیل مجرد. اون چیز دیگه ای بوده، مثلا این که داره دیس میکنه احتمالاً به خاطر پول حرکتی زده. راست میگه تتلو هم سنگ نظامو به سینه زده. یادم یه تایم مثلا یه ویدیوش بود که میگفتش که من عکس آقا رو گذاشتم رهبر که طرفداران بذارم، هیچ هنرمند این کارو نکرد. واسه مجوز بگیره دیگه که نگرفت آخرش. آخرش خوب شد نگرفت. آره خب اگه مجوز میگرفت الان شده بود
یک خواننده مجازی که انقدر موسیقی های آوانگارد، آها راجع به آوانگاردی توضیح بدم، تتلیتی ها، اینو بدونید که سلطانتون یک آوانگارده. آوانگارد یعنی چی؟ آوانگارد به شخصی میگن که خلاف عرف جامعه رفتار میکنه و حرکت های تو مخی انجام میده، حرکت هایی که اصلا هیچکی بهش فکر نکرده بود. یکی از آوانگارد ها دالی بود. سیبیلی داره اینجوری سیبیلاش بلنده، یک هنرمند بسیار معروف دالی. حیوان خونگی دالی چیز بوده؟ مورچه خار بود. دو تا مورچه خار با مورچه خار میفتن، اینم نوعی آوانگارده. اما خودش وحشی شده، شیطونم اولش فرشته بود. شب که میشه برقم وست میشه، این ومپایرا، این ومپایرا، این ومپایرا، این نمیشم با یه را. نه نزاشی بفهم چی میگه. گفت ومپایر من جب گرفت. بگوی تن قوی بیاد که اون من حرفای مثبت 18 نزنه این وسط. بگوی تن قوی بیاد که من ارزا نمیشم با یه راه. نه شب که میشه زمین مال منه، شب که میشه زمین مال منه، من صدا کن سرمایه دار، من صدا کن سرمایه دار. زندگی و لاتی میخوام با کارام، صد دفعه رفتم پای جاش، ولی خوب میدونه اینو طبیعت که من باعث میشم اونو تربیت بشن. دوستم نداری که حقیقت بگم، چون کیری سلیقت یکم، شبیه اسرائیلم شبیقت، من یه اصل هم رو شقیقت، یه مسلسلم جلو روز دور، رد داری رد داری رد داری رد. چقدر ببین چقدر با درود عاشق این کارش هم درود داری رو درودت داری، خیلی با حال بود. من یه اصل هم رو شقیقت، یه مسلسل هم جلو روز درود داری رد داری رد داری رد در رد. چقدر تیره و تارم، چقدر بیکس و سردم، چه زهری داره حرفان، یه هفتی تتو کردم، عاشق این پاور کردم یه جین جین میکوبه تو مخ. چقدر بیکس و سردم، تنهاییشو داره میگین در صورتی که بیکس و سرد نیستی بابا، یه لشکر تتلیتی داری تو. گوش‌ها رو باید شست، این مال سهراب، جور دیگر باید دید، گوش‌ها رو باید شست. چی اگه چی نداشت؟ قرن ما مبصر اگر نداشت مفسد کمتر بود. میدونی تیکر رو به فکر میکنم تیکر رو به جمهوری اسلامی انداخته، چون جمهوری اسلامی میخواد همه رو به مبصر، کار مبصر رو بکنه دیگه، همه رو ببره به بهشت، همه رو مثلا به راه راست هدایت بکنه. آره دیگه این همه گشت و ارشاد و فلان و اینا که اگه واقعا هم همینه، خب میدونی مثلا اینا مبصر گذاشتن اونجا کسی خلاف نکنه، نمیدونم کسی کسی رو نبوسه، رابطه ای شکل نگیره این وسط، و به همین واسطه که تو خیابون پر از این مبصر و گشت ارشاد است، مردم مجبور میشن برن تو خونه، جوان ها مجبور میشن برن تو خونه، و تو خونه چه اتفاقی میفته؟ میزنم به آینه، آینه با حرف میزنه، الکل داره منو به گام میده، تو خونه ای ظرف میشکنه، تو خونه ای ظرف میشکنه.
صحبت الکل کرد، اگه دقت کنی اون مستی رو تو صداش انداخت، زور زدم توی آینه الکل و صحبت الکل شد، از الکل به بعد صداش مست مستیه شد. رو بعد القا کرد تطلو. خب صداش یه جوریه که انگار حتی موقع داد زدنش، موقع عربده کشیدنش یه ملودی خاصی هم داره صداش، نوت های والی استفاده میکنه حتی توی داد زدنش. استاده توی ملودی سرای قولیه این ای زرف میشه دام میده همه الکولار منو به دام میده تو خونه ای زرف میشه تو خونه ای زرف میشه شکستم درست جای میخوری ازم که فکر میکنی باز نشستم من جاودانم نمیشه نباشم این طور که میشه نباشی اصلا ببین من به این کره خاکی وصلم اگه یه موقع هم برم قوی تر میام تو هم با من خوب میشه سلیقت بیا من نیستم شب قبلی ها. اگه من برم هم یه من شدید تر میام اگه من برم یه من شدید تر میاد بچینم من رو انگوشتری که فکر میکنی مقدس نگینم و وظفم شر رو فهمی چی گو؟ من رو انگوشتری که فکر میکنی مقدس نگینشم. خیلی خوب گو فکر میکنی مقدس نگینم و وظفم شر رو حتو مارمونک پاک کنم و وظفه به اینم تو مداد نوکی من پاک کنم شده بمیرم نمیبازم فایتو نه حقیقتا رو مشخصه که میگم شبیه من کجاش در میاری اینا رو بمیرم نمیبازم فایتو من. آره خیلی خوبه بی پدر تکسش خیلی باری گنگ قشنگ گنگ خوبه و خیلی خوبه من شبی صبر من شبی شیرم شبی ببر یه مارم از تو سوراخ میزنم همین رفتن اینی بی خود میکنی قبر تیره و تارم چقدر بی کس و سردم چه زهری داره حرفام یه افعی تتو کردم چقدر تیره و تارم سو سرم چه زهری داره حرفام یه هفت ای تاتو کردم نخون با موزه اینو الان فهم کنم تو شنیدی دوباره میان تو کامنت خب بابا خیلی راحت حفظ کردن کراز اندک سر خانوم وزیری که مثلا فکر کن این قسمت رو چهار بار خونده چهار بار تو هی گوش داری مگه میشه حفظش نکنی آخه کاری نداره بعد ببین من بچه ها منم یه چوسه ملودی سرا هستم ترانه سرا هستم علکی میگه بنابراین آدم تشخیص میده دیگه وقتی که مصرع اول میگه من چقدر بیکس و سردم دفعه بعدی وقتی که میگه حد چقدر زهری داره حرفمه دیگه نمیتونه چه زهری داره برفم نیستش که حرفم میتونه باشه موسیقی بدون الکتریک هیچ صندلی اول گفت به چه پونیم صندلی نه صندلی عقب نه صندلی عقب قپونی قپونی میدونی چیه؟ ببین ما خلافکارهای خطری و قپونی میبرن یه دستمند پشت داریم اینجوریه قپونی اینجوریه یعنی دستمون اینجوری میبندم که اصلا هیچ گویی نمیتونی بخوری باز اینجوری میتونی دری فرار کنی ولی قفونی باشه هیچ گویی نمیتونی بخوری قفونی